بلو بلا خار برنم صبر صبر اكده سر ما ایران تکنم ایران ما این تکنم صبر بار اینجا بیا وانا تو بد مزه با ٹھیک منا بلی آدم صبر نمیله صبر ما ایران تکنم بیا صبر اون جریه د دست از ما گور نکنه توب منا صبر خاره بور کنم وان ترمزنا بارو لبا صبر هنن صبر یا صبر بیا صبر اقدر بچانک مضبوط می‌کنه بیا صبر خدا خبر است چند روز است بیا نه نه صبر چانک گرفته مضبوط کش صبر نه خاره بور کدوم بی خاره جریه زدد توخ یعنی ساگر این قص خار جریه زده دک قص جریه ای فایت کدد یا ایوان توخ جریه ای را قد خار زدد بالکل دبله اون بالی بینیشی گور کدد نمور تو از نزدیکم نشان گور هم جایشی توخ یعنی جای بینیشی است بیرارا جریه زدد گور کدد جریه زده دگیره یعنی اون بله بینیشی گور کدد یعنی خاره یعنی هم خار جریه یعنی خار جریه است توخ کن کیلم شده ایرا جریه زدد منی محلم دو جریه نقص کته خو منی محلم ده جریه ایش دکان بای وایده منی محله جریه هم داد منی محله پیش دکان بای وایده این کته جریه این خارا اون خارا کی قصه یا دیروز خیلی دیروز جریه زیاد شده تو خوراکایش اینج میلاو نموشه نه نه خدا شکر قصرا کراس کدم نی قصرا کراس کدم ده شاو نیست بجه شاو بوده ظاهر است خوراکش اینج سوبیگا هم داده خوراکش جگه میلاو نشده ده من اشارم داده دیگه مرتیکه کی دید از روی بریم جریه ما تناوب مرکوی که جیغزد ترس خورد از این آدم ترس مخوره کلان جریه اینجا بسیار کلان جریه داره استاد این مو دیده این لم کدر امور بیش این خارایش کلان دیگه میلگه اون آواز میده بیش نه من خبر نبودم که میزنه میخه میکنه نه نزدیکش رفتی میزنه دور بو کی بودی کار نداره آن دور کی بودی کار نداره ترى من شايف ندی تامشنه خو وانا ورا نمیلا خوراک خوردو الان که یعنی چوچه داره یعنی چوچه کده انا ایرما ایسیش مبرم بال میدم این ده اینجی بدماشی مونه نه اینجی را اجازه بسیار مهربانی تشکر دیگه تشکر السلام علیکم خوبین آقا بخیرین خب بسیار مهربانی